دیروز و امروز 21 و 22 نوامبر در شهر وین کشور اروپایی اتریش در دفتر انستیتوت‌های دموکراسی و حقوق بشری سازمان امنیت و همکاری اروپا نشست در موضوع حقوق به جماعت‌ها، گرد همایی‌ها و اسوسیاسیون‌ها دایر شد. در این جماعت نمایندگان حکومت تاجیکستان نیز حضور داشتند. همچنین در این نشست دو روزه محی الدین کبیری رهبر پیمان ملی تاجیکستان و معاونش علیم شیرزمانوف نیز شرکت داشتند. علیم شیرزمانوف به رادیوی پیام گفت که مدت دو روزه که در این نشست حضور داشتند چند سخنرانی ها از جانب آنها صورت گرفته است. در نشست درباره حقوق به گرد همایه های مردمی، امکانیت به تظاهرات مسالمت آمیز، گرد همایه ها و صدا بلند کنی ها علیه ناعدالتی ها و ظلم گفته شنید شد. همچنین محی الدین کبیری رهبر پیمان ملی تاجیکستان ضمن صحبتش با ما گفت که علاوه بر سخنرانی ها با نمایندگان حکومت تاجیکستان چند گفت و شنودهای در فضای یکدیگر فهمی صورت گرفت. تا این دو روز که ما در شهر وین قرار داشتیم برای شرکت در کنفرانس ایلاوگی سازمان امنیت و همکاری اروپا، همچنین ادامه کنفرانس ورشوا که با رئیس کشور سعودی برگزار شد و اطراف موضوع خاص آن هم باشد مسائل مربوط به جمع‌آمدهای مسالمت‌آمیز در تریتوری اوبیسیه بود که هیئت جامعه شهروندان تاجیکستان با نمایندگان و انجمن آزاداندیشان تاجیکستان و نمایندگی علیم شیرزمانوف شرکت داشتیم و توی دو روز بیشتر از 6 سخنرانی ها از طرف موضوع در موضوعهای گوناگون و باید گفت که بحث‌های هم صورت گرفت در با نمایندگان مقامات رسمی چه تاجیکستان و کشورهای دیگر، اما در مقایسه با بحث‌هایی که مثلا در کنفرانس ورشوا شد خیلی هم سازنده‌تر و آرامتر بود و باید گفت که موضوع خیلی مهم است و بخصوص در شرایط تاجیکستان که تقریبا در 20 سال اخیر هیچ تظاهرات یک گرد همایی مسالمت‌آمیز از طرف مردم برگزار نشده است، اجازت داده نشده است. البته چند تا از این تظاهرات ساخته هم که گویا به نام جوانان یا دانشجویان یا کسانی که مجبوری آورده میشن در آن شرکت میکردن، در تاجیکستان دیگه یگان تظاهرات یگان اعتراضات نبود و ما هم در صحبت‌های خود به این موضوع اشاره کردیم و از آن جمله گفته شد که در تاجیکستان متاسفانه از کودکان، از طفلان غیر قانونی استفاده می شود و اون هم در چاره‌بینی هایی که مقامات خودشون برگزار میکنند و کودک‌ها و طفل‌ها را در این گونه چاره‌بینی ها نه تنها دعوت میکنند بلکه اجباراً میارند و چندین حادثه های بیمارشوی و حتی وفات یکی از شرکت کنندگان نورس در این گونه چاره‌بینی های ساخته از طرف مقامات هم بود. بنابر همین این فکر میکنم این نشست خیلی مفید بود برای تاجیکستان، برای جامعه شهروندی و پیمان ملی تاجیکستان هم دیگر حزب شوربان هم تلاش میکنن که در چاره‌بینی دیگر شرکت کنند. مورد به ذکر است چنانه که رهبر پیمان ملی تاجیکستان اشاره کرد، مدت 20 سال آخر با وجود ظلم و استبداد و شکنجه و ناعدالتی ها در تاجیکستان بار هم مردم با اظهار نارضایتی تجمع نکرده اند. در این 20 سال آخر جامعه شهروندی و احزاب سیاسی مخالف نسبت به حکومت و الیت حکمران از خودگذشتگی ها و صبر و بردباری بیشتر نشان داده اند. کارشناسان سبب اساسی تحمل مردم به ظلم و شکنجه مقامات را به نابسامانی های سالهای 1992 1997 ربط داده میگویند این حکومت که با ریختن خون سر حکومت آمده است هیچگاه تحمل سویش صدا بلند کردن و حتی تحمل اندیشه دیگر را ندارد. حکومت نیز این را پنهان نمی دارد. همیشه سوی دیگر اندیشان و هر نفری که علیه ناعدالتی ها حرف میزند بدون هیچ استحاله روزهای جنگ شهروندی را یادآور می شود. حتی رئیس جمهور در هر یک سخنرانیش از آن روزها یادآور می شود. در هر یک سخنرانی مقامداران دیگر نیز با کنایه به دیگر اندیشان گفته می شود
که شما که از حکومت تنقید میکنید مگر آن روزها را میخواهید؟